با درود به همیهنان ارجمند و هماندیشان گرامی، شاهین نژاد هستم و در طی دو سه روز گذشته پس از سخنان شاهزاده در نشستی که به صورت فایل صوتی بیرون آمده بود و بیانگر دیدگاه های ایشون به طور بسیار آشکار و روشن در برابر درباره مسئله پادشاهی و مسائل کلان سیاسی کشور بود، خشم و اندوه بسیاری رو در میان خیلی از ایرانیان دیده شد و البته نزد برخی از هموطنان هم خوشحالی ابراز شد. ولی از اونجایی که از من خواسته شد که دیدگاه های خودم و هماندیشانم و با بقیه هموطنان و علاقه مندان در میون بگذارم، این چند دقیقه رو گذاشتم برای اینکه به صحبت های شاهزاده بپردازم و نقطه نظرات خودمون رو درباره گفتهای ایشون بیان کنم. شاهزاده در این فایل صوتی که در یک نشست 20 یا 30 نفره برگزار شده، اون صحبت های مهمی که کردن که خیلی شگفتی و شوک در حقیقت به بخش بزرگی از جامعه داده، در این چند مورد خلاصه میشه که یکی ایشون اعلام کردن که ایشون اصولا با اینکه آقا بالا سر داشته باشن مخالفن و خودشون هم میل ندارن که آقا بالا سر کسی باشن، از این رو سیستم پادشاهی رو نمیپسندن و ارجحیتشون با جمهوری است. اینکه شاهزاده نظام پادشاهی رو نظام آقا بالا سری قلمداد کرده بسیار دردآوره، جای واقعا تأسف داره. فکر میکنم برمیگرده به اینکه در 40 سال گذشته در خارج از کشور پس از درگذشت شاه فقید احتمالا شاهزاده فرصت چندانی رو برای انجام مطالعات و شناخت بیشتری از ایران و فرهنگ و تاریخ ایران نداشته. از این روز که احتمالا این سخن عنوان کرده و پادشاهی رو آقا بالا سری دونسته. از سوی دیگر شاهزاده عنوان کردن که این نقض حق ایشون، حقوق بشر مربوط به یک انسان مثل ایشونه که به شخص ایشون و خانواده ایشون بخواد تحمیل بشه که ایشون بخواهد در جایگاه شاهی قرار بگیره وقتی علاقه نداره یا باوری به این سیستم نداره. این سخن ایشون کاملا بجاست، یعنی به عنوان یک انسان افراد حق دارن که مسئولیتی رو که متوجهشون میشه اگر نخواهن نپذیرن و اگر خب پذیرفتن باید پاسخگو باشن. شاهزاده به درستی میگوید که این مسئولیت رو نمیخواد، دوست نداره و نمیخواد بپذیره و دیگران نباید به ایشون تحمیل کنن که ایشون و یا خانواده ایشون بخوام به نوعی به اصطلاح ادامه دهنده جریان پادشاهی باشه. فکر میکنم تا اینجای کار هیچ مشکلی نیست و طبیعتا قابل درک نظر ایشون و خواسته ایشون. ولی از اونجایی که ایشون با تحقیر و با تحریف از نظام پادشاهی یاد میکنه، در حقیقت به یک سرمایه تاریخی ایرانیان که بخش مهمی از سنت ایران شهریست حمله میکنه. ایشون بسیار محقه که از آنچه که به خودش مربوط میشه بگذره و هیچ اشکالی در این نیست، کاملا قابل درکه، ولی ایشون حق نداره که سهم 85 میلیون ایرانی و یا حتی نسل هایی که در راه هستند و خواهند اومد از ارثیه ملی میهنیشون که منطبق با اندیشه سیاسی ایران شهری رو در حقیقت لغو کنه، چون شهریاری در ایران شهر با ایشون آغاز نشده و با ایشون هم به پایان نمیرسه. بنابراین مطلبی که ایشون فرمودند، آنچه که از حق خودشون گذاشتن کاملا حق ایشونه و بجاست و اون چیزی رو که حمله به یک بخش مهمی از تاریخ و فرهنگ ایرانه و تحقیر اون و برابر دونستن اون با آقا بالا سری که مطلقا در شأن و جایگاه نظام شهریاری ایران شهری نیست دردناک. شاهزاده در این
صحبت ها مطالب دیگری هم پرداختند. از اونجایی که بیشتر سخنانی که شاهزاده در نشست های بیان می کنند معمولا بالای 90% زمان رو خودشون صحبت می کنند و گفت و شنودی پیش نمیاد، یعنی ایشون نظراتی رو میدن و بعد یکی دو نفر هم تاییدی می کنند و مجلس تمام میشه. در نتیجه این گونه گفتگوها که واقعا گفتگو نیست، در حقیقت ایشون میگویند و دیگران میشنون و نشست تمام میشه، راندمانی نداره، بازدهی نداره و مسائل رو روشن نمیکنه. اگر که امکان این بود که ایشون وقتی سخنانش رو میگه چند نفر بتوانن سخنان ایشون رو نقد کنن و با یه دیدگاه انتقادی به برخی از حرفای ایشون بپردازن، شاید وضعیت به اینجا نمیرسید که رسیده. برای نمونه بارها شاهزاده در این سخنانی که اخیراً کردن از سکولار دموکراسی به عنوان ابزاری برای نجات ایران یاد میکنن. من در تاریخ کنونی جهان و حتی سده بیستم و پیش از اونم سراغ ندارم که کشوری تغییر رژیم درش داده شده باشه با ابزار سکولار دموکراسی. سکولاریسم یا دموکراسی اونقدر برانگیختگی در ملت ها نمیتونه ایجاد بکنه که ملت ها برای انداختن یک سیستم سرکوبگر و ناکارآمد و فاسد به خیابان بیان و هزینه بدن. برانگیختگی رو روح میهن پرستی، علاقه به داشتن زندگی مرفه، به آبادی کشور، به آزادی انسانها، به شأن انسانها ایجاد میکنه که اون رو الزاماً شما در پدیده به نام سکولار دموکراسی نمیتونی پیدا کنید. حرکت های بزرگی که در این 3-4 سال شد، از خیزش ملی آبان 98 بگیرید تا دیماه 96، پیش از اون گرد آمدن فرزندان کوروش در پاسارگاد چند سال پیش و آفریدن اون حماسه بزرگ جمعیت و شعارهای ملی میهنی که داده شد، همه و همه خواستگاهش ایرانگرایی بود. شما در اینجا خواستگاهی به نام سکولار دموکراسی نمیدیدید. شاهزاده حتی با مقدار زیاد بیمهری از فرزندان کوروش در پاسارگاد و شعارهای ملی میهنی اونها که نه پس از چند دهه جمهوری اسلامی، پس از 1400 سال اسلام در ایران تنین افکن شد، بیمهری نشون دادن و از اون به تلخی یاد کردن و اونها رو فاشیست نامیدن. این مسائل قبلا جست و گریخته توسط شاهزاده گفته شده بود، ولی این دفعه به صراحت و آشکاری ایشون از اینکه نامزد جایگاه پادشاهی باشن انصراف دادند. حتی فکر کنم این حرکت ایشون به آن چیزی که میشد گفت اتحاد هواداران پادشاهی و جمهوری علیه جمهوری اسلامی خواهد بود هم لطمه میزنه، چون تا کنون ایشون به عنوان نماد هواداران پادشاهی میتوانست ائتلافی با جمهوری خواه بکنه، ولی از اکنون به بعد ایشون به عنوان جمهوری خواه با یاران و نزدیکان جمهوری خواهش مثلا شورای گذار اگه کار بکنه، ائتلاف جمهوری خواه و جمهوری خواست و دیگر اونجا هواداران ایران شهری و پیروان نظام پادشاهی هیچ محلی از اعراب ندارن. بنابراین طبیعی است که راه خودشون رو سوا میکنن و به اون چیزهایی که به نام اندیشه ایران شهری باور دارن، سنت پادشاهی در ایران باور دارن، داشتن یک حکومت متمرکز و مقتدر در ایران باور دارن و برکشیدن ایران پیش از اسلام و کمرنگ کردن اسلام در ایران باور دارن خواهند رفت. شعارهای رضا شاه روحت شاد در چند سال اخیر که در شهرهای کوچک و بزرگ ایران تنین انداز شد، تمجید از رضا شاه در حقیقت نشان دهنده خواسته اساسی ایرانیان برای داشتن رهبری وطن پرست، مقتدر، کارآمد، سازنده و مدیر و مدبر بود. صدا کردن رضا شاه، صدا کردن یک کاراکتر، یک چهره اینگونه بود که امیدواریم از دل حوادث بجوشه، بیرون بیاد و رضا شاه و رضا شاه ها در ایران قد علم بکنند، برای اینکه کشور ما
غیر از این اگر سرنوشت دیگری نصیبش بشه، دست کم در کوتاه مدت بسیار بسیار آسیب پذیره. ما هنگامی که سخن از سکولاریزم که شاهزاده بسیار برش تاکید میکنه رو میشنویم، متاسفانه چون امکان گفت و شنود نیست نمیتونیم نقدمون رو مطرح کنیم. سکولاریسم یا سیستم به اصطلاح جدایی دین از حکومت که در جهان غرب پیاده شده و تا اندازه زیادی هم راندمان داشته، بازدهی داشته و کارآمد بوده، در جهان اسلام به هیچ روی نمیتواند موضوعیت داشته باشه. دلیلش این است که اسلام برخلاف مسیحیت یک کیش، یک شریعت، یک مذهبی است که کاملا این جهانی است. مسیحیت 90 درصدش مربوط به آخرت و آمرزش بود و بخشیدن گناه انسان، و شاید 7-8 درصدش مربوط به مسائل زندگی این جهانی بود. از این رو اندیشمندانی که کوشیدن قدرت کلیسا را محدود بکنن و برای قانونگذاری و اداره امور جامعه در غرب رو به عقل انسان آوردن و تونستن یه مقدار مسائل ایمانی رو در جامعه اروپایی کمرنگ کنند، تقریبا تجربه مثبتی داشتند. اما اسلام بالای 90 درصد قرآن، سنت پیامبر اسلام و احادیث اتفاقا مربوط به این جهانه. کاملا اسلام کیشیست سکولار، نسخه پیچی میکنه برای زندگی این جهانی انسان. امر به معروف داره، نهی از منکر داره، انسان‌ها رو موظف می‌کنه تو کار همدیگه نگاه کنن، فضولی کنن و آزادی همدیگه رو نقض کنن. اسلام جهاد داره. اسلام مقررات داره به چه کسی مالیات بدین، به چه کسی مالیات ندید. چه چیزی بنوشید، چه چیزی بخورید، چه چیزی بپوشید و تمام این باید و نبایدها از اسلام یک کاملاً آیین این جهانی ساخته. اگر که شاهزاده یا هر کسی دیگر سیستم سکولار رو برای ایران پیشنهاد میکنند، باید بتوانند به این نقد بسیار مهم پاسخ بدن که چگونه میشود شما به یه مسلمان بگید در چهاردیواری خونت مذهبتو نگه دار و تو اجتماع نیارش، تو سیاست نیارش، در آموزش پرورش نیارش، در دادگستری نیارش. چرا؟ برای اینکه آیینش، کیشش، مذهبش ایجاب میکنه، وادارش میکنه که آن چیزی که ازش خواسته شده رو به عنوان مؤمن در مجامع عمومی، در اجتماع به مرحله ظهور برسونه. نمیتونه کتمانش کنه، نمیتونه اینو به صورت شخصی نگرش داره. چگونه میشود در جهان اسلام سکولاریزم داشت؟ خود اسلام به شدت آیینی سکولار و این جهانی. ایران تا هنگامی که بخشی از جهان اسلامه، ممکنه مسکنایی مثل دوره پهلوی داشته باشه، ولی هیچگاه درمان کامل نخواهد شد. نباید بکوشیم که این گرفتاری های بزرگ رو جارو کنیم زیر فرش به امید اینکه دیده نشه. باید بهش پرداخت. اگر هدف این است که برای این میهن آسیب دیده و دردمند کار اساسی انجام داد. تا هنگامی که ایران ما بخشی از جهان اسلام روی خوش نخواهد دید، در ایران باید با برکشیدن اندیشه و منش ایرانی و با ایران شهری شدن و با نگاه به ایران پیش از اسلام کوشید که اسلام رو از آیین اکثریت در ایران انداخت. تا هنگامی که اکثریت ایرانیان اسلامی باشند، ما هر از چنگاهی به یک همچین کابوسی که امروز دچار شدیم دچار خواهیم شد. صنعتی نخواهیم شد، مرفه نخواهیم شد، آباد نخواهیم شد، آزاد نخواهیم شد. امیدوارم که تو این مسائل هم اگر که شاهزاده علاقه من باشن، تو گفتگوهای بعدیشون بهش بپردازن و بگن که چگونه ایشون یک کشور سکولار رو در جهان اسلام میتونه تصور بکنه، با توجه به اینکه تو تمام جهان اسلام شما قانون اساسی سکولار داری، برای کشوری که کاملا جدای دین از حکومت درش باشه مطلقا ندارید. به هر حال با انصراف شاهزاده از نامزدی پادشاهی، ایده پادشاهی نخواهد مرد، فلسفه سیاسی پادشاهی نخواهد مرد. در ایران میلیون ها هوادار داره. جامعه ایرانی میتواند با مراجعه به مجلس مؤسسان
در زمان مناسب به یکی از فرزندان شایسته ایران زمین، مرد یا زن، این عنوان پادشاهی رو اهدا کنه و بر اساس قانون اساسی با تعریفاتی که میشه در مورد اختیارات و محدودیت‌های شخص شاه بشود که یک دولت ملی مقتدر، کارآمد و خدمتگزار رو در ایران برقرار کنه. امیدوارم که نیروهای ایرانگرا میان پرستان رویشون رو نبازن. ما همه با هم هستیم، ما پیرو اندیشه هستیم، پیرو فرد نبودیم و نیستیم. بنابراین نظرات اشخاص فارغ از اینکه برای خودشون محترمه، در آنچه که ما بهش باور داریم و میکوشیم بهش عمل کنیم تأثیری نخواهد داشت. پاینده ایران و پیشاپیش نوروز بر همه ایرانیان و ایرانی تباران شاد و فرخنده باد.